گلچین هفته. سلام. 79مین برنامه گلچین هفته را با قطعه‌ای در بیات اصفهان ساخته حسن سفری آغاز می‌کنیم. این قطعه را فرهاد فخرالدینی برای ارکستر رادیو تلویزیون ملی ایران تنظیم و اجرا کرده است. اجرای تازه‌ای داریم از تصنیف قدیمی سوز و گداز با صدای محمد گلریز به همراهی گروه شیدا. Habiba
اجرای تازه تصنیف قدیمی سوز و گداز را با صدای محمد گلریز به همراهی گروه شیدا شنیدید. از شنوندگان عزیزی که پخش دوباره ترانه افسانه را با صدای سیما خواستند دعوت می‌کنیم که به این ترانه گوش کنند. این آهنگ را هنرمند ارجمند جواد معروفی بر روی چند بند از افسانه نیما در مایه افشاری ساخته و با ارکستر رادیو تلویزیون ملی ایران اجرا کرده است.
2 هفته پیش دستگاه نوا را با ستار استاد ابوالحسن صبا شنیدید و هفته گذشته نیز گوشه‌هایی از نوا را با آواز بنان همراه پیانوی شادروان مرتضی محجوبی پخش کردیم. امروز هم در بخش کارهای قدیمی آواز اقبال سلطان آذر را با تار عبدالحسین شهنازی برای شما پخش می‌کنیم.
گروهی از شنوندگان عزیز ما پخش دوباره تصنیف موسم گل را خواستند و برخی نام آهنگساز و شاعر این تصنیف زیبا را پرسیدند. آهنگ این تصنیف از شادروان موسی معروفی و کلام آن از شادروان وحید دستگردی است. بار دیگر به تصنیف موسم گل با تار محمد رضا لطفی و آواز هنگامه اخوان گوش کنید.
سال گذشته در چنین روزهایی هنرمندان ارجمند عبدالوهاب شهیدی، محمد رضا شجریان، فرامرز پایور، رحمت الله بدیعی، هوشنگ ظریف، حسن ناهید و محمد اسماعیلی در برنامه موسیقی ایرانی ویژه جشن طوس شرکت داشتند و گروه کثیری که رنج سفر از مشهد به نیشابور را بر خود هموار کرده بودند 2 شب پیاپی شاهد هنرنمایی تحسین انگیز آنان در باغ آرامگاه خیام بودند. عبدالوهاب شهیدی غزلی از عطار و ابیاتی از عماد خراسانی را که بر مزار خیام سروده شده بود با آوازی دلانگیز همراه نغمه‌های عود خود زمزمه کرد و شجریان آهنگ بلندی از فرامرز پایور را که بر روی رباعیات خیام برای جشن طوس ساخته شده بود با صدایی دلکش خواند. قسمتی از این برنامه را که در بازگشت از جشن طوس در استودیوی رادیو اجرا و ضبط شده برای شما پخش می‌کنیم. زان
این قافله عمر عجب می‌گذرد. دریا دمی که با ترک می‌گذرد،
از من رمقی به سعی ساقی مانده، از صحبت خلق بی وفاقی مانده، از باده دوشین قدحی بیش نماند، از عمر ندانم که چه باقی مانده. از من رمقی به سعی ساقی مانده، از صحبت خلق بی وفاقی مانده، از باده دوشین قدحی بیش نماند، از عمر ندانم که چه باقی مانده. آنچه شنیدید آهنگی از فرامرز پایور بود که بر روی رباعیات خیام برای دومین جشن طوس ساخته شده بود. 79مین برنامه گلچین هفته در همین جا به پایان می‌رسد. تا هفته دیگر خدا نگهدار.